چنگون زنگون طرف چمن و قلقل قمری چه میگه چه چه بلبل ز عشق گل گلشن شد سر مشق و ندم کار گهی واقب و حیران برو سوی گلستان نظر کن به سر برگ درختان. تاج قربان سلیمانی است که همراه پسرش علی رضا بحر طویل میخواند. او را بخشی میخوانند. در خراسان یعنی موسیقیدان و فراتر از آن راوی، شاعر، نوازنده، سازنده ساز، استاد اخلاق و حافظ فرهنگ. لقبی نیست که هر کسی داشته باشد. این دو موسیقیدان چیره دست هم رسول قربانی و عبدالعلی نوری هستند، دو بزرگ موسیقی آذربایجان که آنها را عاشق می‌نامند، چیزی در مرتبه همان بخشی در آذربایجان. این فیلم درباره آنهاست، نه خود این اساتید، درباره پیشینه کهن راه و رسمشان. پس با هم برویم به دوره اشکانی. این پیکرک گلی در موزه لوور است، به یادگار مانده از دوره اشکانی. چیزی در دست دارد که میگویند ساز است، البته گرز هم گفتند. میخواهیم داستان موسیقی در دوره اشکانی را شروع کنیم، پس بهتر است سراغ پیکرک نوازنده ای از این دوره برویم که سازش واضح تر باشد. مثلا این که نوازنده نیجفتی است، پیکرکی که ژاک د مورگان، باستانشناس فرانسوی، در شوش پیدا کرد. هنوز هم کمی ساز و صورت نامشخص است. پس این یکی را ببینید که سازی شبیه همان را میزند. این را رومن گریشمن در مسجد سلیمان پیدا کرد و به موزه لوور داد. یکی دیگر هم ببینیم و برویم سراغ داستانمان. پیکرک نوازنده عود است در موزه ملی آثار باستانی شهر لیدن هلند. طوری شق و رق ایستاده و سازش را به دست گرفته که انگار قرار بوده عکسش را ثبت کنند، که البته تندیسش را ساختند. همه اینها که دیدید نوازندگان دوره اشکانی هستند، کسانی که ارج و قربی در روزگار خود داشتند. آنها را گوسان می‌خواندند، موسیقیدانهایی در همان مقام امروزی بخشی و عاشق که گفتیم. نام آنها را چند باری در ادبیات فارسی پس از ورود اسلام دیده ایم، مثلا در ویس و رامین که یکی از آنها برای شاه و همسرش میخواند. فخرالدین اسعد گرگانی ویس و رامین را بر اساس متنی پارتی سروده و لقب این موسیقیدان را گوسان آورده. اما نویسندگان ناشناس کتابهای مجمل و تواریخ القصص و همای نامه آن را گوسان ثبت کردند. زمانی که والتر هنینگ، ایرانشناس آلمانی، توانست با کنار هم گذاشتن دو تکه متن، نسخه خطی از متنی مانوی را به دست آورد، متوجه شدیم که نام درست آنها گوسان است، چرا که در متن به آن اشاره شده بود. کسانی که در مدح پادشاهان و قهرمانان باستان سخن میگویند، آنها راویان حوادث و ماجراها بودند. شعر میگفتند، ساز میزدند و میخواندند تا قصه ها فراموش نشود. شبیه آنها را میتوان در بسیاری از سرزمین ها یافت، کسانی که تاریخ و فرهنگ را به نسل بعدی منتقل میکردند. نمونه هایش امروز هم در ایران هستند، همان بخشی های خراسان و ترکمن و عاشق های آذربایجان و حتی نقال های شاهنامه که خود حافظ بخشی از سنت روایتگری در تاریخ اند. دستشان به ترکش یل نمیتیر یس، اینجا یه گور کشیدش کنار چشمه، سرش بارید، پوستش کم، زخاور و زخاشاک شاخ درخت، یکی آتشی برفروزید سخت. گوسان در دوره اشکانی مثل این نقال مرشد ترابی فقط نباید از حماسه آواز می ساخت، باید آن حماسه و آن ماجرا را با ساز و لحن خواندن پیش چشم مخاطب زنده می کرد. تو کی کسو کتاره؟ مثل این صحنه از کووایدان، فیلمی از سینمای ژاپن که در بخشی از آن ارواح یک جنگ مهم تاریخی از نوازنده‌ای راوی می‌خواهند تا با ساز و آواز برایشان روز جنگ را روایت کند. کوبایاشی فیلمساز سنت روایتگری با ساز و آواز را به بهترین شکل در این فیلم نشان داده. اینکه حتی ارواح حاضران در آن جنگ هم می‌خواهند واقعه را از راوی موسیقیدان بشنوند. برگردیم به ایران. این دو نفر را ببینید، پیکرکی کوچک از دو نوازنده احتمالاً اشکانی که هرمزد رسام باستانشناس آن را در شهر قدیم بابل در عراق امروز پیدا کرد و به موزه بریتانیا داد.
مرد سنج میزنند و زن چنگ مینوازد. لباس فاخری نپوشیدند که بگوییم در دربار و پیش شاه بودند. زن لباسی آستین کوتاه بر تن دارد و مرد به شیوه یونانی ها پارچه‌ای را دور کمر بسته. اشکانیان در هنر و معماری از یونانیان تأثیر می گرفتند و اختلاط فرهنگ را کار نادرستی نمی دانستند. از طرفی ممکن است این پیکرک متعلق به دوره سلوکیان یعنی وارثان اسکندر مقدونی باشد، اما گفتند احتمال اشکانی بودن آن بیشتر است. بگذاریم. روی سر هر دوی آنها تاجی از گل است که نشان می دهد یا الهه هستند یا در مراسمی خاص حضور داشتند. چنگ عموماً در مراسم درباری یا جشن‌های مردمی بیشتر سازی بوده برای روایت، موسیقی دلنشینی برای همراهی با خواننده تا قصه‌اش را بگوید، همچنان که در نقوش آشوری دیده ایم. پس حد زدند که این زن و مرد هم همین کار را می‌کردند، اما احتمالاً نه برای شاه و دربار، بلکه برای عموم مردم. مری بویس، محقق بریتانیایی که درباره گوسان در دوره اشکانی تحقیق مفصلی کرده، میگوید موسیقیدانهای این دوره در میان مردم هم بودند. در عروسی‌ها، مراسم عزا یا حتی به صورت دوره‌گرد میزدند و میخواندند. اما آنچه بیش از همه درباره آنها میدانیم این است که داستانی را روایت میکردند. ردشان را در دوره‌های ماد و هخامنشی هم میتوانیم پیدا کنیم، اما در دوره اشکانی به ارج و قرب خاصی رسیدند. آنها در این دوره داستانهایی را از روزگاران گذشته زنده نگه داشتند که در دوره‌های بعدی به دست کسانی چون فردوسی و اسعدی گرگانی رسید تا بخش‌هایی از شاهنامه و ویس و رامین خلق شود. آنها مسئول حفظ فرهنگ و تاریخ بودند و آن را استادانه اجرا می‌کردند تا ماندگار شود. فنی که در دوره ساسانی به شکوفایی می‌رسد تا آنطور که گفتند در دوره خسروپرویز توسط باربد به اوج خود برسد. این هنر امروز هم زنده است و نه فقط در میان اساتید بخشی و عاشق و نقال یا حتی نوروزخانی های اساتیدی مثل محمد رضا اسحاقی، بلکه جدیدتر کسانی مثل محسن نامجو در موسیقی تلفیقی که در برخی قطعاتش داستانی را روایت میکند، یا شهرام ناظری که تلاش کرد در موسیقی دستگاهی ایران شاهنامه خوانی کند، یا کیخسرو دهقانی که نقالی را در قطعه بانگ باستان کنار آواز گذاشت، و حتی در سبک های جدیدتر علی سورنا، رپری که قصه گوست. کار را با قسمتی از ناخدا جلال او تمام کنیم تا بدانیم این سنت کهن، روایت و قصه در موسیقی امروز و در میان نسل جدید هم ماندگار است. ناخدا جلال رئیس بزرگ بازار، ترس ماهی گیرا دستش همیشه بوده اختار، عصبانی پر فریاد، عصبانی بود و عزادار، سیاه بود از زهر، داد زد بیا تو از زهر، به تو نگفته بودم که مرز رفت به پا، ول کردی که چی چاید داری دریار چکار، گفتم بگی غلابه بگیش دستات کنار از دور، یادت گفتم بگی دستات کنار، غلا میذارم دستات کنار، جلال خلافم نگو خلافم نکن، اون چاه کوچیکه خواستم باشم کفافم نبود، تازه چه تو به ما حرام به تو واجبه کی، دریا سند گرفته هستن کیشش دنگش داده به پسر، این دریا ناموسته کوری نور فانوسته، کوری هنو به ولا هنوز زبون جاسوسته، کور میکنی زهرا رو از رسیدن به ساحل فردا، میوه کوسه سوغاتت نگه بگیرید درخت دریا رو، حسد بی تاب و قرار دید واسه دامه ایش راهی نداره، تو خفش و راوی جی بی تاب و قراره، این قصه بین ما با جلاله، جلال دریا تو قروب فقره، همه خوندن سرود غرق چه، تو بگم به مردم دروغ برگ، بگم به دریا دروغ صد، یه قلاب دادی دست ما، میگی از چاه بگیرید قضا، باز کنین بومبست لام از سب را رو، ما یاد میگیریم شنا رو، میکشیم همه کوزه رو، سیاه کردی روز ما رو جلال، حسد نمیبینی آماجه حمله کوسر پاداش، بدیم به دندونای تیز ساحل، بدیم به تاراج، تو چه میدونی که پنگ کردی دور تو امرم که خبر کردی، اون راوی کی بود که غرق کردی، بس تو یه لحظه با کی صحبت کردی، از من خالقتونم خالقمو جلال، این دیوانه که پاسف کرده به قتل مواسه، دامه شعر جدیده با کشت که وابشه دریا، یعنی من عاملم، بله خودتی عامل ما، میندازیم توی دریا خودت، آماده بکن واسه شنا، دست و پا میزنم تو این دریای بی ساحل، نمیدونم کجا مساحل از کدوم راهه، نگه می دارم باز چشمای بی جونم، من تو این دریای بزرگ شنا نمیدونم، تار بطار تار بطار تار بطار